خلاف توی هر کشوری وجود داره به شیوه‌های مختلف. خیلی از خلافا رو ما هر روز می‌بینیم ولی بیشتریاشون رو اصلا ازشون خبردار نیستیم. و ما امروز اومدیم تا تو این شهری که من توش زندگی می‌کنم خیلی از خلافایی که هر روز اتفاق میفته و با چشمتون میتونید ببینید و براتون رکورد کنیم. تازه هوا تاریک شده و تا فردا صبح تا وقتی که هوا روشن میشه ما فرصت داریم تا 5 تا خلاف رو براتون رکورد کنیم. پس بدون معطلی بریم برای ضبط اولین خلاف. امیر اومدیم سمت اولین جرم امشبمون، بریم اولین جرم رو رکورد کنیم. بچه‌ها اومدیم سمت خیابونی که بلا نسبت شما ببخشید ولی تن فروش توش زیاده. و تن فروشی توی آلمان چیه؟ که جرم حساب میشه. یعنی چی بلا نسبتش؟ یعنی حتی گفتنش هم قشنگ نیست. آره یه خیابونی که متاسفانه توشون پر تن فروشه. پر از تن فروشه و متاسفانه. تو از کجا میدونی؟ بابا با هم رفتیم ویدیو. بچا ویدیوش هست امیر. تو منو فرستادی ویدیو، من که نبودم. من اونجا با امیر آشنا شدم. محله ها نمیام به خدا تو لول من نیست. خب امیر داریم کم کم میرسیم. اولین تن فروش سمت راست اون بود. بچا من دیدمش. ندیدم واقعا. ببین چراغو باید خاموش کنیم. بچا ما رو از الان خیلی بدتر میبینید ولی این چراغو باید خاموش کنیم که متوجه نشن که داریم ویدیو میگیریم وگرنه کلا میفهمن داریم اینجا استریم میکنیم چه میدونم ویدیو میگیریم و این داستانا. اولین تن فروش سمت راستمون بود. بعد جرمشون چیه؟ یه نفر که توی آلمان تن فروشی میکنه، بچا معمولا تن فروشی اینجا آزاده ولی به شرطی که قانونی باشه، یعنی بیمه داشته باشه اون طرف، یه جا چه میدونم ثبت کنه اسمشو، هر هفته یا هر ماه بره تست ایدز و اینجور چیزا بده، تست سلامت. ولی اینایی که تو این خیابون هستن اینا همه دخترایی هستن که البته دختر نمیخوام اسمشون رو بذارم، سیاه کار میکنن. اینا کارشون غیر قانونیه، یعنی از کشورهای دیگه مثل رومانی و بلغاری میان و اینجا به صورت غیر قانونی کار میکنن و کارشون خلافه. ببین الان یکی رو هم دوست دارم پیدا کنم. ولی یکی اکثرا چیزن دیگه، مریضن و اکثرا درب داغونن. سمت چپ یکی از تو کلامت. بچه‌ها یکم سمت چپ منتظر مشتریه. بچه‌ها یکم این جلو سمت چپمون بود. بریم که یکی از این تن فروشا رو ببینیم. البته ما دیدیم ولی فکر کنم درست فیلم نگرفتیم. ولی این سری هدفمون اینه که درست فیلم بگیریم. اینا از این روبرو وای میسن تا سمت چپ. آجی کسایی که اینجا زندگی میکنن واقعا به نظرم بعضی وقتا خودشونو شاید اشتباه بگیرن. مثلا طرف بیاد وایسه دم خیابون منتظر دوست پسرش یا یکی دیگه بیاد جلوش بزنه. خیلی شاکیان. من یه مستند دیدم راجبشون، اصلا داغونن. هر شب زنگ میزنن به پلیس. بعد اینایی که مثلا اینجا تن فروشی میکنن خب غیر قانونی انجام ندارن. مثلا میرن تو پارکینگ اونا، میرن تو حیاط خونه اونا کارشون رو انجام میدن. اینا به فکر مشتری هستن، میدونی مشتری مدارن. خب ببین یکیشون جلومونه امیر. آره یکیشون همینه جلومونه. این چرا سیاه‌پوسته؟ سیاه‌پوسته. یکم سمت راسته. دو تا سمت راست بچه‌ها. یکم دقیقاً همینجا سمت راستمون ازش رد شدیم. پس تا الان 3 تا رو پیدا کردیم. بزن قدش. خلافکار. اولین خلافکار. اولین خلافشون اینجا 3 تا وایسادن. اینا هم هستن، بهت قول میدم. داداش تابلو قیافشون. بهم چرا قول بدی؟ من میدونم هستن. قشنگم گرفتشون فکر کنم. اینم هست ولی این فکر کنم یه قرصی چیزی زده. شاید از اون ساختمون اینم هست مثلا. این آره اینم هست. سرطان رو بغل می‌کنی. بعد اینجا هم 2 تا هست. اینجا هم میبرن اینجا البته اینو باید کلا بلور کنه ادیتور، چون فروشگاه فروش لوازم جنسیه. ببین 2 تا هستن. چیز بزرگ دیدی؟ بابا اونو ول کن، بغل 2 تا یارو داره لاس میزنه باش. بچا دقیقاً پشت سرمونه. داره سر قیمت. این آره یکی هم اینجاست. ببین اون کسی هم که میاد یه همچین کاری میکنه اونم خلاف میکنه. اصلا خب سیاه دیگه، کار غیر قانونی است ولی پلیس بخواد میتونه تو 2 دقیقه جمعشون کنه حاجی. نمیخواد پلیس، مشکلی نه. آقا یه بار دیگه هم بریم ببینیم اون بار خیابونای دیگه هم وای یه بار دیگه هم بریم یه دور دیگه بزنیم. ولی یه خلاف ما امشب تونستیم رکورد کنیم. خلاف حاجی. البته خلافش به نظر چقدر در میارن؟ نمیدونم. تو آلمان مهمترین چیز مالیات دادن دیگه. اینا مالیات هم نمیدن. مالیات اینا ایدز دارن، آمپول نمیزنن. به نظر یه نفر چقدر نمیزنه یارو. اگه نمیصرفید که نمیومدن. ببین قیمتاشو من شنیدم یه چیزی هولوش چقدر در میاره در روز به نظرت چقدر؟ همین میخوام بدونم 30-40 یورو قیمتا. بعد فول پاکتش 30-40 یورو. خیلی اینا ارزونن نسبت به جای دیگه، مثلا 10 برابر ارزونن، چون که اینا هم داغونترن همین که دیگه غیر قانونی دارن کار میکنن. خیلی کمه همون دیگه. این از این. بعد از این پولی هم که میگیرن اینا یکیو دارن که مراقبشونه. الان اگه تو با یکیشون به مشکل برخوردی یهو یکی میاد بالا سر. آره سه میان بالا سره. بهش میگیم چیز نه راست میگه. اون که میشه مکان، اونی که مکان میاره، اونی که محافظت میکنه، اون چیز کش که اصلا میاره.
آره اونو نمیدونم منم چی هست. محافظا نمیدونیم چی میشه. نه محافظا نمیدونیم. خب اینا محافظ هم دارم 1% گیر محافظه میاد بعد چیزی براشون نمیمونه، هیچی براشون نمیمونه. نه داداش این نمیصرفیم نمیومدن که. خب همون داستان اینه، اینا خودشون با پای خودشون خیلیاشون نیومدن، اینا رو گول میزنن. مثلا اینا وضع مالیشون خیلی بده. مثلا تو بلغارستان مثلا یارو زندگی میکنه بعد درآمد ماهانه آره یکم اون روبروه، درآمد ماهانه کل خاندانشون کل خانوادهشون ماهی 200 یورو. و مثلا یه مردی میاد میگه آقا یا یه خانومی میاد میگه آقا بیبرمت آلمان اونجا زندگی بهتر ماهانه چه میدونم 500 600 یورو در میاری. اینا هم گول میخورن میان اینجا بعد دیگه اینا رو نمیذارن برگردن، میفرستنشون تن فروشی، پناهنده هم نمیتونن بشن دیگه. یکی همون جلو میبینی؟ آره یکم دقیقاً همین جلوه بچه‌ها. خب بریم پیشش بعد بگم بیاد بعد تا اومد گاز من برم که ببینه تو دور. برو وایسا ولی اصلا هیچ کاری نکن. تا پنجره رو بده پایین چیز. مثلا وایسا برو تو گوشی. حواسم نه اومد برم راست. یکم اینجاست. آره یکم اینجاست. بد نگاه کرد. فکر کنم این نبود. یه جوری پیچیدی سمتش یارو حراج ریه. یارو پشماشو گفت. ولی اگه پلیس بخواد اینا رو جمع کنه واسش کار یه روزه به نظر من. کار یه روزه. ولی چرا این کارو نمیکنن نمیدونم. چون یه مافیان یه نفر دو نفر که نیستن. آره شاید مافیا با دولت همکاری میکنن. ولی جلومون هم 2 نفرن. بس سناشون هم بالا مالاه ها. چرا بهش میگی های؟ چیکار کنم دیگه؟ آقا تو الان مالک هست دست تکون بده. چرا به یارو گفتی های؟ میخواستم دست تکون بده ثابت بشه. دوستم میبرن آره تو دوستم به خدا میبرن. تو اینم میبرن. اینو حاجی اینم هست. این آلمانیه. آقا بی خیال چرا روشن کنیم؟ آقا این خلاف اولی گرفتیم با اینکه واقعا اینا مجبورن این کارو بکنن. کار درستی نیست ولی مجبورن دیگه. آقا ما کاری نداریم. بدن خودشه. من اصلا معترضم. من اینجا چیکار میکنم؟ آقا همش زیر سر امیره. تو بیا بریم اینجا. رفیق نابابا. آره دیگه ویدیو امیره دیگه. حالا بگذریم بچه‌ها. ما کاری که میکنن نداریم. اون قضاوتش با شما تو کامنت ها بنویسید. کاری به تمیزی و پاک اصلا به هیچ چیزشون کار نداریم. ولی خلاف دارم. اولین خلاف رکورد کردیم. امیر تا صبح وقت داریم 4 تا خلاف دیگه بعد رکورد کنیم. 50 تا خلاف تا صبح. به نظرت میتونیم؟ آره با شبای برلین. بچه‌ها ببین جای بعدی که میریم خطرناکه. ممکنه جای بعدی اونجا دیگه ما بچه‌ها اسپری خرس بخوریم. یکم سمت چپ اینجا دقیقاً. چینی بود؟ نمیدونم نگاه نکردم. چینی بود آجی من دیدم. خب بریم سراغ سمت چپ با گلدنز دولز. اسمش خیلی بده. گلدن. صاحبش سکم ایرانی. آره اسمش خیلی بد بود. بعد رنگ بیرونش هم قرمز بود. قشنگ معلوم بود چیه. خلاف دوم امیر ایده چیه؟ آقا من ایده دارم ولی ممکنه واقعا یه خورده خطرناکه. واقعا خطرناکه. چیکار باید بکنیم؟ من میدونم مثلا کجا مواد جابجا میکنن رد و بدل میکنن ولی اینکه چجوری فیلم برداری کنیم واقعا فیلم برداریش با من حتی منم یه از جایی رو خیالم راحته دیگه چون این مهران این چراغه رو همه جا خودش میاره الان بریم جلوی یارو چراغ بگیره خیلی زایه ولی خیلی زیادن مهران خیلی زیادن. خلاف بعدی همینجا روبرومونه. این یارو نمیدونم تصادف کرده یا نه ولی ماشینشو بجا پارک کرده. فکر کنم آره بجا پارک کرده گذاشته اون وسط میبرم ماشینشو یارو از سر لج این کارو کرده. گذاشته وسط. یه بار دیگه دور بزن از جلوش رد شیم دوباره. آره ماشینو فکر کنم دوزی بود. این چرا وسط ولش کرده بود. آفرین دهنت سرویس. بعد این جرثقیلا معمولا بعد 40 دقیقه میان. یعنی این ماشین باید حداقل 40 دقیقه وسط خیابون بوده باشه. بعد بچه‌ها اینجا کلی خلافای دیگه هست. مثلا رد شدن از چراغ قرمز، چه میدونم آشغال پرت کردن، کلی خلافای دیگه هست. اینا همه خلاف حساب میشن. ولی اینا رو ما حساب نمی‌کنیم. ما فقط خلافای سنگین، دزدی، جرم، جنایت. 100% راست میگی. ماشین دزدیده بوده اومده بوده فرار کرده. اینجا انداخته فرار کرده. یارو گذاشته رفته. پره تو این منطقه که هستیم. ماشینم زیاد میزنن. پر از مثلا مافیای عربا اینجا. توی مرکزشون اینجا. یه بار دیگه ببینیمش. آره دقیقاً روبرومونه. آره کلا لاستیکش هم فکر کنم پنچره. اینم صاحبش اینجا گذاشته رفته
که یه رسید حتما 100% اعلام سرقت کرده. یه رسید 700 800 تایی میاد برای صاحبش. خیلی. اگه صاحبش این کار کرده این قیمت همون ماشین. آقا این حسابه یا نه؟ جرم آره دیگه. شبا که تو برلین میری شبش با روزش خیلی فرق داره. هزار جور اتفاق میفته. همین الان ما اینم یهویی دیدیم مثلا ماشین یارو ول کرده جلسه رو اومده داره میبره. ولی جرمه دیگه بچا. اگه مثلا واقعا اشتباه پارک کرده بود حساب نمی‌کرد. هر جوری پارک کرده باشه جای خلاف پارک کرده. آره ولی نفای کوچیکو نمیخوام حساب کنم. ولی خب این فکر کنم بزرگ. گفتی چقدر 800 یورو میشه چقدر به پول ایران؟ تقریبا 100 میلیون. خب 100 میلیون یورو همین الان با این کارش جریمه میشه. اگه بیمه نداشته باشه. بریم دنبال یه دلال مواد بگردیم. بعد دلال مواد میگن دلال مواد نه ساقی دیگه. بچا تو برلین کلی مواد گیر میاد. مواد مخدر بجز ترک. حالا نشدم کسی ترک اینجا گیر بیاره. الو عباس آقا یه کیلو تریاک بذار کنار. نه منم نشیدم. من یعنی واقعا روی این متا کسی رو ندیدم. البته ما هم خیلی بچه مثبتیم. خداییش من تو زندگیم یک بارم مواد نزدم، نمیزنم و نخواهم زد و هر کسی هم که ببینم موادیه کلا دورش میکنم. کلا اصلا 10 کیلومتر باهاش فاصله میگیرم. چون که میدونم آخر عاقبت نداره و منم اصلا کلا اهل اینجور چیزا نیستم. اینم از الان بهتون بگم. امیرم همینه. عاقبت نداره واقعا. یه چیزی که آدم باید به خانواده‌اش نگاه کنه دیگه. دلت میاد اونا ناراحت باشن از اینکه همینه دقیقاً. بعد یه چای دیگه خودت می‌خوای بندازی تو از پنجره بندازش پایین. پلیس چی رو بندازم بابا حاجی وایسا. خب الان جلو پلیس بندازم. بچا رسیدیم به یه منطقه خیلی خطرناک. من دوباره بعد نور رو خاموش کنم. ببین از اینجا به بعد خب دیگه بعد چشامون باز باشه. اینجا هم پر از خلافه. مغازه‌ها رو نگاه کن خدا وکیلی. همه در و دیوارا رو نگاه کن. پر از این رنگای اسپریه. مواد فروش، آدمای چت. اینجا ولی قبلا هم خیلی چیز بود. چادر می‌زدن بی خانم‌ها بعد پر مواد فروش بود. پلیس هر هفته یک بار میریخت ولی نتونست زورشون رو بگیره. الان ولی کمتر شده. اینجا پر بود چادر می‌زدن. ولی یه ذره جمعشون کرده ولی هنوز کامل نرفتن. اینجا اکثرا انگلیسی صحبت میکنن. مال چیزن مثلا مال آلمانی هم خیلی کمن. لاتینن. آلمانی هم خیلی کمن. آره اینجا آلمانی خیلی کم. ببین ولی جلوی ایرانی اینا نمیتونه بگی خلافکار. خداییش بدترین خلافا رو ما هم دیدیم. آره مثلا برای کسایی که اینجا دنیا اومدن یا برای توریستای دیگه یا برای مثلا آلمانیا اینجا دیگه خیلی خلافکاره. خیلی یعنی هر کی میگه مثلا آلمانیا نمیان. آره به هر کی میگه بیا این منطقه میگن نه ما نمیایم اینجا خلافکاره فلان. همه کله مشکیان همه. الان نگاه این ماشین کله مشکی، اون جلو کله مشکی، اون ور کله مشکی. کله خودمونم مشکیه. به ما میگن کله مشکی دیگه اینا. آره. مثلا نمیگن مهاجر. مثلا میگن مهاجر کله مشکی. از خاورمیانه که میای. برو جلو برو جلو. از اون ور گارد بهش مواد میفروشه. میبینی اینا این ور وای میسن اون از اون ور بهش میفروشه. پشت داره. منتظر بود. ما میریم از این ور میایم که پشتشون در میاد. غافلگیرشون کنیم. یهو 30 تا خلافکار غافلگیر کنیم بگیم سورپرایز. بعد اونا ممکنه یه ذره ما رو غافلگیر کنن. اونا میگن نفر یه راند ما رو غافلگیر میکنه. باشه اومدیم دم پارک اینجا. حاجی یارو دید خلافکار دیده شدی. پشت سرمون حاجی 2 تا خلافکار بودن. تا ما من اینجوری میارم خندی ولی بعد دیگه نخنده. گوشی رو برداشت. ببین جلومون یکی از بیار پایین پاشا. اینا رو میبینید اینجا؟ نه همه مواد فروش. خب اینا مواد فروشن. همین الان که ما داریم ویدیو میگیریم واقعا دارم میگم الان مثلا دورمون پرن. الان 8 نفر پایین 8 تا پایینن چند تاشون هم میرن میچرخن. یعنی همونجوری که ما نشستیم اینجا داریم ویدیو میگیریم روبروشونم. همشون هم چاقو همراهشونه. بعد کلی هم یعنی زیر تمام بوتا و درخت‌ها اینجا پر مواد. این مهرانه. داره میره. های بودا. Alles gut? Ja. Die hast du halt nicht? Okay. Okay, Kokain oder so? Ja, ja. Hast du? Ja. You have? Yeah. Here? Yeah. How much you give me? 1 gram for 50, 2 gram 100. 2 gram. Yeah. Okay, brother. Okay. But if you take more, Okay. I want a discount. Okay. Maybe you take 5 or 7, I want to give you. Let me come back because I have no 20. Thank you, brother. آقا ما همین الان اومدیم سمت ماشین ولی سریع باید بریم. اوه یارو دید داریم فیلم میگیریم. تخممون هم دیگه تموم شد. اوه جان سخت بود. اصلا نمیشد فیلم گرفت.
همین الان یکی کنارمون بود، بغل ماشین اومد یه عکس گرفت از ماشین. فهمیدم. آقا رفتیم تو کل پارکو گشتیم، همه می‌خواستن یه چیزی به اون بفروشن. اینا تو رو گرفتم با اون یارو. آقا کیفیت خیلی پایینه، ببخشید بزن خبرش. بچه‌ها رفتیم خدمت گرفتیم، اول اصلا همشون می‌خواستن ماریجوانا بفروشن، ولی خب ماری خب آلمان یه جورایی آزاده تو گرم پایینش، ولی اینا می‌خواستن زیاد بفروشن، مثلا اینا کیلویی هم می‌فروشن. برام جالبه پلیس اصلا نمیاد. پلیس هم بیاد اینا همه رو خواهیم کردن. زیر درخت پلیس پیدا میکنه، میگه این مال کیه، میگه نمیدونم. 3 روز که پشت سر هم بیاد اینا دیگه نمیتونن. خب همون هر سری میاد کلی مواد تو داره. ایران شاید، ولی تو آلمان یه پلیس آلمان تا جرمی نبینه، تا چیزی نبینه نمیتونه یارو بازداشت کنه که مجبوره یه لباس شخصی مثل من میره اونجا، مثلا یارو میگه آره مارجوانا میخوام، میگه آره میخوام، بعد میاد همونجا میگیره. خب همین کارم نمیکنن دیگه. پلیسا من به نظر من حاجی با هم دیگه بستن. نمیدونم با هم دیگه بستن، فکر نکنن با پلیس آلمان بستن. یارو هم بگیرن کاری نمیکنن. من چیکارش کنم؟ هیچ مدرک هیچی ندارن. چی ندارن؟ مدرک شناسایی هیچی همراهشون نیست. ولی سومین جرممون هم رکورد کردیم. خلاف‌ترین محلا. تو این پارک نمیرن معمولا. آره گولیتسا پارک اسمشه، بچه بلی میشناسن. ولی میگن شبا اصلا نباید بری تو این پارک. بری حاجی 100% کاریت میکنن. خفتت میکنن. هر جایی تو برلینه که خفتگیری زیاده. آقا رفتم من اینجا خفت کردن دیگه. همینجا بود. من اینجا خفت کردن. پارسال بود. پارسال همین شب رفته بود خفتش کردن. گوشیمو می‌خواستم بگیرن، بعد دعوام شد، گوشیم شکست. آره. بعد اومدم این آیفون 16 پرو مکس 512 گیگ تیتانو خریدم. چوسی ساعت 7 صبح بود بچه‌ها. دم در دیدم امیر زنگ داغون زده، آجی همه جاش خونه. میگم چی شده؟ هیچی دعوا شده. چیکار کردی؟ رفتم تو این پارک. کار می‌کردی اون موقع؟ حاجی من اینجا خونه دیشاد بود. خب بعد من اومدم صبح باش کار داشتم، اومدم اینجا، بعد از پشت این پارکه برم پارک خفتم کردم. بعد ساعت چند مثلا ساعت فکر کنم نمیدونم چند شب بود دیگه یادمه. فکر کنم نصف شب بود. 2-3 بود آره. واه خیلی بده. اوکی سخت‌ترین چالشمون رو انجام دادیم، یعنی اومدیم موادم براتون بخریم. بعد یارو گفت من بهت تخفیف میدم. خب گفتم 2 گرم میخوام. گفت بهت تخفیف میدم. گفت چقدر داری؟ گفتم 20 یورو دارم. گفت من 1 گرم میدم بهت. گفتم نه بذار من برم از دوستم پول بگیرم بیام. بعد گفت باش. بعد دوباره برگشتم بیام سمت تو. بعد که برگشتم من یارو خفتم میکنه. بعد امیرم داشت میومد سمتم. آره همون دیگه من گفتم میخوام برم پیش دوستم. بعد یارو خیلی پیگیر بود. بعد قشنگ هدستم تو گوشش بود، یعنی به محضی که من رفتم خیلی خلافکارا جا. آره به آفریقایی گفت دوستش، گفت این چیز می‌خواست رفته پول بیاره. بعد بچه‌ها من دوباره برگشتم از بغل این یارو رد شدم، گفت دوستت کو؟ گفتم هنوز نیومد. و امیر از اون جلو بوده داره میاد سمت آقا گوشیمو برداشتم همینجوری الکی زنگ زدم، نه سمت خوب حاجی زبونمو نمیفهمم، یعنی تا حالا 2-3 تا چاقو خورده بودیم. آره اصلا شک کرده بودی اومدی بیرون چراغ روشن کردی مطمئن شدی. تو ماشین نشستم چراغ روشن کردم، یکی اونجا نگهبان دیگه سری اومد بغل ماشین عکسم گرفت، تلفنو برداشت که دیگه گزارش بده آقا اینا چه میدونم دارن فیلم یاسر محمد یه بار دیگه ما رو بگیرن تموم. الان اگه برگردیم همشون میفهمن یوتیوبر. الان برگردیم داداش نمیفهمن یوتیوبری، میفهمن یه کاسه زیر نیم کاسه هست. ببین یا میترسن یا دیگه میریزن سرمون. ترجیحاً دیگه بریم از اینجا یه محله دیگه بریم کلا یه محله دیگه. آقا ولی خیلی حالا همین ایده‌ات برای خلاف بعدی چیه؟ والا من میگم یه جایی چند تا جای خلافکاری هست بچرخیم ببینیم چیه. آره. تو ایده چیه؟ ایده من اینه که الان ساعت تقریبا 10:30 شبه. من میگم بریم تو ایستگاه قطارات، شب که میشه تو ایستگاه قطار 100% اتفاقاتی میفته. اونجا مواد فروش هست، مواد میزنن، همه کار میکنن. آره تو ایستگاه قطارا مواد میزنن. دعوا میشه، همه کار میکنن. بهت قول میدم 2 تا ایستگاه قطار رو بریم تمومه. الان هم که سرده این خانمانا میرن اونجا زیادتر تو ایستگاه قطار مواد میکشن. هوا سردگی زیر پل نمیرن، همه میرن تو ایستگاه قطار شب. خب آقا الان میخوایم بریم داخل ایستگاه قطار. چند ساله نرفتی؟ الان آخرین باری که با قطار جابجا شدی اوبانا ویدیو بوده نمیدونم شاید 3-4 سال پیش. 3-4 ساله نیومدی؟ 3-4 سال نیومدم. تو این 7 ساله سرجم 2-3 بار سوار شدم. ولی یادم نیست آخرین بار. چه خبره؟ شروع نگاه آدم میرینه. دریچه وحشت این تو نه. خب بچه‌ها نمیبینی تو اوبانا چه خبره؟ یک خلافا ولی معمولاً آره کلی مواد فروش تو این مواد فروش تو اینجا نیست. معتاد هست، کلی معتاد هست که میان مثلا این گوشه موشا اینا کن شبا میان. آره این جای دستشویی سبکه نه قشنگ معلومه این گوشا دستشویی سبک چیه دیگه؟ شاش با تربیت شدم جدیدا. آقا اینجا الان دارن به این میزنن.
بچا همین الان دقیقاً همین پایین ما چند تا معتاد دیدیم علنا داشتن هروئین میکشیدن. وای دوربین رو من سری خاموش کردم چون یارو خیلی بداش نگاه میکرد. امیر گوشیشو در آورد دوزکی فیلم درست بگیری. بچا امیر ازشون فیلم گرفت ولی فکر کنم معلومه. امیدوارم که خوب افتاده باشن ولی یه ورق آلومینیوم تو دستشون بود. اینو داشتن گرمش میکردن که استفاده کنن. این که مثلا یه سری معتاد توی جای عمومی بخوام مواد بکشن واقعا یه کار خیلی خلافه و اگه شهرداری و پلیس باید اینو جمع کنه. ولی هر روز میبینید توی ایستگاه قطار پره. مثلا باورت شاید نشه من روزی شاید بگم 40-50 تا میبینم که طرف نشسته داره نشه میکنه. بعد کار خلاف هم هست. یعنی مثلا پلیس الان اینا بیاد اینا مواد همراهشونه. یعنی به جرم اینکه مواد داره میگیرنشون ولی اینا اصلا براشون مهم نیست. اینا هیچی ندارن. مدرک هیچی نه. اینا از لهستان هم میان، آلمانی هم بلد نیستن. بعضیا معتاد آلمانی هم هستن دیگه. ولی کلا پلیس نمیتونه کارشون بکنه. نهایت نگهبانای داخل خود ایستگاه قطار میان جمعشون میکنن مثلا میگن بلند شید برید. تمام شد. چهارمین جرم ما هنوزم روز نشده. بچه‌ها یه جرم دیگه ثبت بکنیم تا چرخ زدیم 20 تا جرم دیدیم. 20 تا جرم دیدیم. آره توی الان فکر کنم 3-4 ساعت بیرونیم. بریم آجی بریم. جرم آخر دوست دارم یه ذره سنگین باشه. دوست ندارم سواد باشه. لیتس گو برای جرم آخر. لیتس گو. خب ما الان توی ماشین نشستیم. بچه‌ها نزدیک به 2-3 ساعته که تو ماشین داریم همینجوری توی برلین چرخ می‌خوریم که ببینیم اینجا خلاف چیزی انجام میشه یا نه. ولی خب تا الان هیچ خلافی ندیدیم. این بده. البته این خوبه در اصلا ولی برای ویدیو ما بده. بچه‌ها محله‌های شلوغ می‌خوایم بریم. محله‌های خیلی خیلی شلوغ، محله‌های خطرناک. حتی الان جلوی چند تا دیسکو هم رفتیم ولی هیچ خبری نبود. امشب نه دعوا بود. دوشنبه است آخه دیگه. اول هفته است کسی نمیره مثلا دیسکو مس کنه بیاد بیرون. آخر هفته ها دعوا میکنن. شهر در کل شلوغ هستا ولی دعوا ندیدیم. معمولا هر شب دم در کلاپ‌ها دعوا میشه ولی امشب مثل اینکه مشروبینا کم خوردن. امشب حاجی خورده در آرامش قبل طوفانه. خیلی هیجان دارم الان یه اتفاقی بیفته. بعد همش هم دارم به این فکر میکنم که به موقع بتونیم فیلمشو بگیریم. همه زندگی خانواده‌ام گفتن از خلاف اینا دوری کنیم. بریم فیلم بگیریم. ما دنبال خلافیم. بچا واقعا ما دنبال خلافیم. کل امشب دنبال خلافیم. رفتم تو پارک پرسیدم کوکائین داری یا نه؟ به یارو رفته گفت کوکائین داری. وای سلام من دوستم هم پول بگیرم. حاجی ناموسن. ببین به سبک ایرانی پیچون نمه. گفتم وایسا مثلا برم مغازه بعدی برم دوستم بیاد. ولی به سبک ایرانی هم داشتی به چخ میرفتی. من اومدم بغلت اگه به من نمیگفتی. بعدش دیگه مجبورم بگم نه این دوستم نه یه دوست دیگه ام. یه تو چقدر دوست داری. آره گفتم پلیس دسته بالا. یه خلاف می‌خوایم. خلاف کنید مردم. حالا ما میخوایم خلاف کنن هیچ کی خلاف نمیکنه. همه پسر پیغمبرن. حالا نمیریم خونه میشینیم میبینیم برلین مثلا چیز زدن چی میگن با اسلحه ریختن بیرون. 60 کیلومتر داشت میرفت. ما الان 36 کیلومتر داریم میریم. ولی اینا اصلا حساب نیست. اینا خلافای جزئیه. روزمرگی میبینی. اونا رو هم میبینی ها ولی مثلا اینجوریه که خب اونا سنگینه. خلافای سنگین مثلا یارو داره مواد میکشه وسط پیاده رو نشسته داره مواد میکشه یا مثلا داره مواد میفروشه. آره یه تم فروشی داره میکنه. اینا چیزایی که خلافای سنگینه ولی اینا نرماله دیگه اتفاق میفته. با دو چرخه چراغ قرمز رد. تو کاش دعوا میکردیم. دو نفر دعوا پول بدیم بهشون بگیم هم دیگه رو بزنید ما ازتون فیلم بگیریم. حاجی پول بدیم به دو نفر یه رو هم دیگه رو بزنید همینجوری عشق. یه رو هم بزن ما هم ویدیو نفری 50 تا بهتون میدیم. یه رو 50 یورو بدید. ساعتی مثلا 20 یورو الان بالاترین. حاجی همون میکشن 50 تا همون میکشن. میگیم یه رو 15 دقیقه به هم مش بزنید. فوش بدید. حاجی یا اینکه بریم پیش یکی بعد بگیم اون بهت فوش داد. مغازه داره بگی مغازه بغلی گفت مغازه خرید نکنید. یارو یهو نگاه میکنه میره ما آسون دور با 4 تا دوربین. آره با 4 تا دوربین تو ماشین داری بهشون میخندی. ماسک بتمن تمراته نه؟ اسپایدرمن. من چیزا نه من اسپایدر. راست میگی تو اسپایدرمن. بابا هم رفتیم موتور سواری کردیم. خب بچه‌ها آخرین جرممون هم پیدا کردیم. بچه‌ها ما از اینجا با ماشین داشتیم رد می‌شدیم که دیدیم دقیقاً پشت سرمون به این سمت یه عده بغل خیابون نشستن دارن مواد میزنن و آتش روشن کردن. و اینو باید بهتون بگم آتش روشن کردن توی آلمان حتی توی جنگل و پارک هم ممنوعه دیگه چه برسه به پیاده رو و جریمه‌اش بین 1 سال تا 10 سال زندانه و حتی جریمه نقدی خیلی سنگین هم داره که الان اینا اینجا آتش روشن کردن. بچه‌ها کارشون ممنوعه و 100% الان هم پلیس میاد. فقط امیدوارم که آتیشو خاموش کنن وگرنه اولین پلیسی که از اینجا رد بشه اینا رو جریمه میکنه. یعنی اولین پلیسی که از اینجا رد بشه دهنشون رو سرویس میکنن. الان بچه‌ها من و امیرم منتظریم ببینیم که پلیس میاد یا نه. بچه‌ها الان ساعت 1-2 شبه ما همینجوری وسط خیابون وایسادیم منتظریم ببینیم که اصلا پلیس میاد نمیاد.
بچه‌ها همین الان پلیس اومد پشت سرمونه و اونام سریع آتیشو خاموش کردن و دویدن رفتن. اینم از پلیس اینجاست دنبالشونه به نظرم. دوربین خاموش بود ما اینجا داشتیم نگاه می‌کردیم. یه چیز فلزی انداخت رو آتیش همشون رفتن. بچه‌ها پلیس دقیقاً اون ور چراغ بود. تا اونجا پلیس دیدن یه چیز انداختن رو این فلزه همشون رفتن. پیچیدن وگرنه کلی جریمه‌شون می‌کردن. من یادم بی خانمان بودن دیگه. بی خانمان بود آره. من یادم میاو کوروش هم یه بار آتیش درست کرده بودن تو جنگل فکر کنم. بعد اونجا مثلا که بهشون گیر داده بودن. تو کانادا اینجوریه که حکمش زندانه. خیلی اینجا گیر میدن خیلی. آقا اینم از اون آهنی که انداختن رو این آتیشه. می‌بینید این ظرف آتیش بوده. این آهن رو سریع انداختن روش خودشون هم در رفتن به این سمت. بچه‌ها پلیس دوباره دور زد دقیقاً همین پشته. بعد هی دنبال ایناست. آره دقیقاً همینجاست. دنبال ایناست که اینجا آتیش زدن آژیرم نمیزنه. بتونه سریع خفتشون کنه. ای پلیس بدجنس. دقیقاً اینجاست. الان میره دوباره دور میزنه و میاد میبینه که اینا برگشتن یا نه. خب اینم از 5 تا جرم سنگینی که براتون رکورد کردیم. بچه‌ها معمولا اینجا اتفاقات دیگه هم میفته مثل تیراندازی چه میدونم خلافای خیلی سنگین‌تر ولی امشب فقط تونستیم همین 5 تا جرم رو براتون رکورد کنیم. شما هم تو کامنت‌ها برامون بنویسید که بدترین جرمی که شما دیدید چی بود. و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما این ویدیو رو لایک کنید و برای حمایت از من کانال منو دنبال کنید. کانال امیرم براتون میذارم توی دیسکریپشن. تا یه ویدیو دیگه بای بای.